انا وشي كبورة تسكنه مرزقات الله وتمتعه فيها سبيلا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. قدرموست محمد یحیی حسینی یک جوانی که از پیش رنگمال بودک، گچکار بودک دیگه در امضی زمان که ماشاءالله از خود یک اینیشیتیو گرفته، یک کاروبار از خود شروع کرده که لری اینا آورده جوز سودا مونه، جوز کشته و جوز کشمش دیگه. اینا امروز که سبیلم زده بوده گمزو خاطر موبیخ شمادیم یک دفعه از خود چالوال کنیم. سلام علیکم. سلام علیکم آقای نماز خوب هستین؟ بخیر جان شنجوره. شکر الله. اولی تو مبارک شونه. شما مبارک باشید ان شاء الله. بسیار زیاد خوش باشه. تمام مبارک باشید. سلامت باش. خب موشه دوباره از کار کشمو شروع کردین، کم دوباره دوستا اپدیت بدین. یار کار خوب باشه امروز روز عید است. سبیل زدیم اول واضح کنم که سبیل تنها ازمانی است. دزما دکاندارای روड الیاباد که است دزی حصہ گرفته. بسیار خوب.
سبیل زده این چی تمام ازنا می جوانایی که میگردیم تمام ازنا حصه داره جانی مالی هر رنگه اینا که بسی سبیل حصه گرفته بس خدا انشالله قبول کنه کوشش میکنه که برای مردم یک نظر برسنی تا که برای تمام رسنده شون بسیار خوب سلامت باشید جور باشین سلامت باشین خب دوستا انشالله دوباره کار چه روز دیگه بلده شما اپدیت میدیم دیگه آقای یحیی علی کم مصروف است جور باشین سلامت باشین